دوستان سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال من. امروز میخوام درباره یه چند تا مورد آقای جف نپارد، یه یوتیوبر اینفلوئنسر ورزشیه که توی ویدیویی که تازگی گرفته یه چند تا مورد تئوریای حالا ورزشی، یعنی تئوریای اشتباهی، چیزای جا افتاده که دست حالا خودش آزمایش انجام میده که ببینه اینا تو آزمایشگاه خودش که ببینه درسته این تئوریا یا نه، اشتباه یا اینکه درسته. درباره حالا چند تا رو میخوام بهتون بگم، بررسی کنیم. اولیش این که درصد چربی پایینتر مساوی است با سلامت بهتر. یعنی هرچی درصد چربیتون بدنتون پایینتر باشه، پایینترین حد ممکنش اینه که بدن سالمتری دارین. خب این اشتباهه. آزمایش‌هایی که خودشون انجام دادن این اشتباه، مثل این گفتن اشتباهه، به خاطر اینکه هرچی درصد چربیتون اگه بیش از حد پایین تر باشه، مثل اینکه حالا از 9%، 8%، کلا اگه بیش از حد پایین باشه، یعنی چربی های سالم به بدنتون نمیرسه، چون بدن کلا به چربی سالم هم احتیاج داره. اونجوری ریسک آسیب پذیری خیلی بیشتر میشه اگه اینکه چربی بدن خیلی بیش از حد پایین باشه. دومین مورد اینه که اگه مثلا عدد ترازو تغییری نکنه، یعنی اینکه چربی هم از دست ندادین. خب این اشتباهه. میگه که تو حالت ممکنه که شما مثلا وزنتون اگه 80 کیلو باشه یا 90 کیلو باشه، بعد از یه مدت حالا رژیمی، بعد یه فعالیتی برین رو ترازو نگاه کنین که نه، بدنتون هیچ تغییری نکرده، یعنی وزنتون همونجوری ثابته. ممکنه شما میگه این اشتباه، نه شما اون موقع ممکنه شما چربی سوزونده باشید، اون موقع سایز کمرتون ممکنه چربی های از دست رفته رو مثلا از رو اون سایز کمرتون بتونین متوجه بشین. نه، تو اون حالت هم ممکنه شما چربی از دست داده باشین، سایزتون کم شده باشه اما وزنتون همون عدد مونده باشه. سومین مورد هم حوازی ناشتاست که حوازی ناشتا چربی بیشتری میسوزونه یا نه. میگن که نه، اشتباهه. یعنی بعد از این که بدن، البته اولش میگن این اتفاق میفته، ولی وقتی یه زمانی میگذره بدن دوباره مثل اینکه بیشتر عضله یه راهی پیدا میکنه برای اینکه کمتر چربی بسوزونه، کمتر از چربی استفاده کنه. میگن تاثیرش یکسانه، هیچ فرقی نداره شما حوازی ناشتا بزنی یا نه تاثیرش یکسانه. یعنی این نیست که صبح ناشتا شما بری برای دویدن اینکه بیشتر چربی میسوزونی، نه، این یه چیزی که غلط جا افتاده. گزینه پنجم هم این که تخم مرغ خام بهتر از پخته است. این هم اشتباه است. یعنی میگن که تخم مرغ خام، میگه این که اولا کلی میکروب داره که ممکن اصلا خیلی اذیتتون کنه، باعث مریضی بشه. و اینکه شما وقتی تخم مرغ رو میپزین، میگه خیلی تخم مرغ پخته کلا خیلی هم از لحاظ پروتئینی هم از لحاظ املایی که داره، کلا تخم مرغ پخته خیلی بهتره نسبت به خامش. این تئوری هم این چیزی که حالا فکر میکنم میگن، اینم اشتباهه. گزینه ششم هم این که یه چیزی که جا افتاده اینه که مکمل خشک، سریا مکمل خشک میخورن، یعنی اول مکمل رو میخورن خشک، بعدش یه مقدار آب باش میخورن، حالا غرغره میکنن بره پایین. اینم میگن اشتباهه، یعنی هیچ تاثیر خاصی نداره، نه، چیزی که غلط جا افتاده، هیچ فرقی نمیکنه. اینم یه موردی هست که جزو موارد اشتباهه. البته اینم بگم که علم همیشه مثلا قابل تغییره، ولی این آقای جف نپارد خب یه آزمایشگاه خودش داره و این حالت کارهایی که خودش، تئوریای چیز، آزمایشایی که خودش انجام داده و چیزایی که بهش رسیده. گزینه هفتم هم اینه که BCAA از پروتئین وی بهتره. اینم میگن اشتباهه، چون BCAA فقط 3 تا آمینو اسید داره، در صورتی که پروتئین وی 12 تا آمینو اسید داره. یعنی خیلی، یعنی واقعا خب چیزی که اینم غلط جا افتاده، نه، هیچ موقع نمیتونه جای پروتئین وی رو بگیره BCAA. گزینه هشتم هم حمام یخه. حمام یخ توی ریکاوری خیلی موثره. اینم میگه مثل این که اشتباهه.
این مورد هم اشتباهه، تأثیر اصلا خاصی نداره. حمام یخ میگه که هر چقدر که شما دمای بدنتون پایین تر میاد، اولا که باید عادت کرده باشین بهش، ولی هر چی دمای بدنتون پایین تر بیاد احتمال مریض شدنتون خب بیشتره. یعنی دمای بدنتون سعی کنید همیشه بالا باشه. ولی میگه اگه حس خوبی بهتون میده، فیلینگ خوبی دارین، انجامش بدین برای آرامش. میگه این بد نیست، خوبه، ولی تاثیر خاصی نداره بگین نه توی ریکاوری خیلی تغییر ایجاد میکنه. نه، تاثیرش یکسانه. گزینه نهم، نیم ساعت بعد از تمرین باید پروتئین وی به بدن رسیده بشه، وگرنه پنجره آنابولیک بدن بسته میشه. میگه نه، اینم اشتباهه. میگه تا 5 ساعت فرصت هستش برای اینکه بدنتون بخواد تغذیه کنه از پروتئین کلا پروتئین که به بدنتون برسه. میگه تا 5 ساعت فرصت هست. اینجوری نیست که شما اگه تا نیم ساعت نرسونین پروتئین رو به بدنتون دیگه بعدش دیگه اصلا هیچ فایده ای نداره. نه، همچین چیزی اصلا وجود نداره. اینکه فرصت داره. میگه تا 5 ساعت فرصت هستش برای اینکه پروتئین به بدنتون برسونین. گزینه دهم هم اینه که کششی باید قبل تمرین انجام بشه. کششی باید قبل تمرین انجام بشه. این که میگه بله درسته، کششی حتما باید قبل از تمرین انجام بشه، اما کششی مثلا باشه که به صورت حالت گرم کردن سبک داشته باشه. اگه شما مثلا کششی به قولی اگه ایستایی انجام بدین، یعنی ثابت حرکات کششی عضلات رو انجام بدین، یه حالتی توی قدرتتون یه مقدار بحث قدرت و توان قدرتیتون یه مقدار مشکل ایجاد میکنه. یعنی توان قدرتیتون میاد پایین. اون توانی رو که باید داشته باشین حالا برای نمیدونم برای تمرین، اون توانتون خیلی پایین میاد. میگه باید داینامیک باشه برای اینکه همون حالت گرم کردن دیگه، یعنی گرم کردن سبک باشه، همچی حالتی. یعنی حالت کششی اونم حرکات مخصوص خودشه داره، حالا براتون میذارم اونم ببینین. یعنی به صورت ایستاده باعث میشه فقط قدرت توی مقدار نباید زیاد باشه. 11می هم حوازی باید حتما قبل تمرین باشه. این اشتباهه. میگه حوازی نباید حتما قبل تمرین باشه. حوازی اگه قبل تمرین باشه باعث کاهش قدرت میشه. این مورد هم هست. حوازی سنگین، البته میگه حوازی سنگینی که باعث بشه برای کالری سوزی باشه، حوازی سنگینی که برای کالری سوزی باشه باعث میشه که کاهش قدرت بهتون میده. حوازی باید فقط تا یه اندازه‌ای باشه که فقط برای گرم کردن باشه. یعنی تا یه اندازه قبل از تمرین یه حوازی سبک باشه فقط برای گرم کردن که ایرادی نداره. یعنی فقط برای گرم کردن باشه حوازیتون. این مورد فقط برای گرم کردن باشه دیگه. حالا بعدش اگه خواستی انجام بدین موردی نداره، ولی قبلش همچین اتفاقی میفته. یه مورد 12 هم هست، اینه که میگه 1 ساعت، یعنی شما میزان پروتئینی که فکر کن شما خب هر ساعت میگن تو 1 ساعت فقط 30 گرم پروتئین جذب میشه. اگه شما مثلا نمیدونم 100 گرم 80 گرم پروتئین رو تو یه وعده بخورین، اینا تو طول روز برای خودش آروم آروم و 80 گرم جذب میشه. میگه این اشتباهه، همچین چیزی نیستش. هر 2 ساعت به 2 ساعت باید 30 گرم پروتئین برسونین. حالا برای حرفه‌ایاست، کسایی که انجام میدن، میگه این چیزی که درست هستش همین مورده. باش، خیلی ممنون از اینکه ویدیومو نگاه کردین. امیدوارم که حداقل بتونه یه کمکی بهتون کرده باشه تو مسیرتون. خیلی ممنون، مرسی.